آدم بدخوی هیچ کسی دوست نداره. خوشخلق بودن هیچ نوع مصرفی نداره. مگه یک لبخند کدام مصرف داره؟ مگه با مهربانی صحبت کردن کدام مصرف داره؟ از امروز دوستای نازنینم با خود تعهد کنیم که با خلق خوش، با لب پر لبخند، با جبین گشاده با دیگران روبرو میشید. آرام صحبت کنین، خشمتان، هیجانتان کنترل کرده بتانین، احترام بر دیگران بگذارین، حتی اگر اختلاف دارین. مهربان و صبور باشین، از تندی، تحقیر کردن و قضاوت عجولانه پرهیز کنید. این خوشخویی سبب میشه روابط شما خوب شود، عادتتان میشه. اولش رابطه خانوادگیت خوب میشه، با همسرت، با اولادت رابطیت خوب میشه، در اجتماع رابطیت خوب میشه، استرس پیشت کم میشه، فشار روانی پیشت کم میشه، محبوبیتت زیاد میشه، دیگران بالای اعتماد میکنه، آرامش درونی و رضایت از زندگی پیدا میکنی خودت. یعنی زیادترین آثار خوشخویی به خودت میرسه و سبب موفقیت در کسب و کارت میشه.